أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران عزیز و مهربان و خواهشمندان زبان عربی، الحمدلله ما و شما 8 درس از مستوای اول از درسای علاوگی زبان عربی از تعبیر گرفتیم و امروز با فضل و کرم الله تبارک و تعالی برای شما برادران و دوستان و خواهشمندان درسی نهم را پیشکش خواهیم گردانید. درس گذشته حوار دویم را گرفته بودیم و امروز حوار سیوم را در مسجد، یعنی که گفتگو در مسجد یا نماز در مسجد، برای شما پیشنهاد خواهیم گردانید. اینجا میگوید که الحوار ثالث، یعنی که گفتگوی سیوم در مسجد و این درسی نهم ما و شما از درسای علاوگی می باشد. الصلوات الخمس یعنی که نمازهای پنجگانه. الصلوات نمازها پنجگانه. الصلوات الخمس نمازهای پنجگانه. و در این حوار ما و شما و در این درس صحبت بین خالد و محمد می باشد. خالد می گوید که کم صلاتا فی الیوم یا محمدو. کم یعنی که چند، صلاتن نماز، کم صلاتن چند نماز است، فی الیوم در یک روز، یا محمدو ای محمد. خالد سوال میکند که کم صلاتن فی الیوم یا محمدو، در یک روز چند نماز است ای محمد. محمد جواب میدهد که فی الیوم 5 صلوات، فی الیوم 5 صلوات، یعنی که در یک روز 5 نماز است. فی الیوم یعنی در یک روز، 5 صلوات یعنی 5 نماز است. محمد میگه در یک روز 5 نماز فرض است یا 5 نماز است. خالد میگوید که ما هیه، یعنی اون 5 نماز کدام نمازها است؟ نمازهای پنجگانه نامهایشان چی می باشد؟ محمد میگوید که هیه الصبح و الظهر و العصر و المغرب و العشاء، یعنی که همون نمازهای پنجگانه. یکم از صبح است، صبح نماز بامداد یا فجر میگویند نماز بامداد. الظهر نماز پیشین، و العصر عصر نماز عصر، ما و شما هم عصر میگوییم. و مغرب نماز شام، و العشاء عشاء نماز خفتن. یعنی این 5 وقت نماز است: صبح، ظهر، عصر، مغرب، عشاء. این 5 وقت نمازهای پنجگانه را اسمش می باشد، نامش می باشد. خالد با سوال میکند که کم رکعتن صلات الصبحی، کم رکعتن صلات الصبحی، یعنی که چند رکعت است نماز بامداد. کم رکعتن چند رکعت است. صلات الصبحی یعنی که نماز بامداد. کم رکعتن صلات الصبحی یعنی چند رکعت است نماز بامداد. محمد میگوید که رکعتانی یعنی 2 رکعت. رکعتون باشد 1 رکعت، رکعتانی 2 رکعت. این الفی که در اینجا میبینید بعدش نون، این الف رو الفی تثنیهش میگویند. مثلا گفتنی باشه که 2 محمد، میگوی محمدانی، یک الف فقط نون در آخرش همراه میکنی میشه 2 محمد. مثلا کتاب گفتنی باشه میگوی که کتابانی، بعد به یک الف فقط نون مینویسی میشه 2 کتاب. یا که مثلا
درس گفتنی باشه میگویید، دو درس گفتنی باشه میگویید در سانی، بعد سین الف فقطی نون می نویسیم میشود دو درس. انا همین طور این الف و نون علامت تثنیه است، یعنی دو تا بودن هست. رکعتان یعنی دو رکعت، رکعتانی یعنی که دو رکعت. خالد میگوید که و کم رکعتن صلات الظهری، یعنی چند رکعت از نماز پیشین. و کم رکعتن چند رکعت است صلات الظهر، یعنی نماز پیشین. چطوره که درس گذشته گفته بودیم میشود که رکعتن بگیم، میشود که رکعتن بگیم، هر دوش جایز است. کم رکعتن یا که کم رکعتن صلات الظهری، چند رکعت است نماز پیشین. محمد جواب میدهد که اربع رکعات فی الظهر و اربع رکعات فی العصر ایضا. میگوید که 4 رکعت در پیشین است و 4 رکعت در عصر است همچنین. اربع رکعات یعنی 4 رکعت فی الظهر در پیشین و اربع رکعات یعنی 4 رکعت فی العصر در نماز عصر ایضا همچنین. پس میگوید که نماز پیشین 4 رکعت است و نماز عصر 4 رکعت است. اینجا در نماز بامداد هم گفتیم 2 رکعت است، در نماز پیشین هم گفتیم که 4 رکعت است، یعنی که فقط فرض ها را در نظر دارد، سنت رو نه. وقتی که میگن نماز پیشین چند رکعت است فقط فرضش میگوید که چند رکعت است، یا نماز بامداد چند رکعت است فقط فرضش میگوید که چند رکعت است. برای هم خاطر این فقط فرض رو جواب داده ایستاده است. خالد میگوید که والمغرب والعشاء، مغرب یعنی که نماز شام و خفتن، یعنی که با سوال است که نماز شام و خفتن چند رکعت است. محمد میگوید که المغرب 3 رکعات، میگوید که نماز شام 3 رکعت است. المغرب نماز شام 3 رکعات 3 رکعت است. والعشاء 4 رکعات و نماز خفتن 4 رکعت است. عشاء یعنی نماز خفتن 4 رکعات 4 رکعت است. ببینید فقط نمازهای فرضیش گفت، نماز شام 3 رکعت فرض دارد و نماز خفتن 4 رکعت فرض دارد. خالد میگوید که بارک الله فیک، یعنی برکت دهد الله تو را، برکت دهد الله تو را. محمد میگوید که و فیک، و تو را همچنین، و فیک یعنی تو را همچنین. این بود حوار. و در این جا اینه که میبینیم با خالد سر میشه محمد این همین چیزی خواندیم همون رو با تکرارن آورده استش، در چاپ خطا شدگی است، تکرارن همون گپای بالا در خواندگیمون یه بار دیگر نوشته کرده است و اون را دیگر نمیخوریم. میگذاریم به تدریبات. تدریباتون که مشق ها. تدریب الاولی مشق یکم، تدریب یعنی مشق، الاول یکم، تدریب الاولی مشق یکم. میگد که ضع علامة صح امام العبارة المناسبة ثم اعد كتابة الجمل مرة ثانية. میگد که ضع یعنی بگذار، ضع یعنی بگذار، فعل امر هست، فاعلش انت، یعنی بگذار تو علامت صح، علامت صحیح را. اینجا علامتن گفتن جایز نیست. برای چی؟ به خاطر اینکه علامت مضاف است، صحیح مضاف الیه هست. برای همین خاطر جایز نیست ما بگیم که علامتن صح، جایز نیست. میگیم علامت صحیح، یعنی که علامت صحیح را. امام العبارة المناسبة، در پیش عباره ای که مناسب هست، عبارت المناسبتی، عباره ای که مناسب هست. ثم اعد، پس میگوید برگردان کتابت الجمل مرة ثانیه، نوشتن همون جمله رو بار دیگر. یعنی که اینجا را ببینید 3 کلمه را آوردگی است، اینجا در خانچه موندگی است برای علامت صح موندن، یعنی که پتیشکای صح را میمونی، پتیشکای صحیح بودن میمونی یا پتیشکای که میمونی، میگه همون را بمون، میگه در کدومش صحیح هست، یکم میگه و دویم بعدش با همون کلمه را بار دیگر خودت بنویسش. میگه ببینید یکم خطبه العید، خطبه عید، نماز عید خطبه دارد. خطبهش میگوید که ببین قبل صلات العید، قبل صلاتی یعنی که پیش از نماز است،
سوال یکم، خطبه عید پیش از نماز است؟ دویم واریانت یا دویم اختیار بعد از صلاتی، بعد نماز است، یعنی خطبه را در نماز عید بعد نماز میکنن یا پیش از نماز؟ قبل الفجری، پیش از بامداد است؟ و اینجا اکنون کدامش صحیح است؟ در همون شما باید پتیچکه بمونید. کدامش صحیح در آن پتیچکه بمونید. در اینجا صحیح بعد از صلاتی است، یعنی که خطبه عید بعد نماز میشود. اول نماز میخونن بعد خطبه میکنن. پس من دیمگیش در میمونیم بعد از صلاتی. با یک بار دیگه خطون همین بعد از صلاتی را می نویسید، یعنی که روشکه را میگیرید می نویسید یک بار دیگر بعد از صلاتی گفته، یعنی که بعد نماز است. سوال دو، صلات الظهری، نماز پیشین. نماز پیشین اربع رکعات، 4 رکعت است. اربعة رکعات، 4 رکعت است. اربع رکعات، 4 رکعت است. ببینید همش 4 رکعت است. در اینجا سوال گراماتیکی است، یعنی کدامی همین ها صحیح هستند؟ اربع رکعات صحیح است یا اربعة رکعات صحیح است یا اربع رکعات صحیح است؟ کدامش صحیح است؟ این گراماتیکی است و کسی که از گراماتیک زبان عربی، از صرف نحو بالخصوص از نحو اگر معلومات داشته باشد پس این را میداند که کدامش صحیح است. در اینجا صحیح اربع رکعات هست، یکمش اربع رکعات یعنی 4 رکعت. و این اربعة رکعات از حساب گراماتیکی غلط است، خطا است. به خاطر چی؟ به خاطر آنه که در زبان عربی از 3 تا 10 مخالفی قاعده می باشد، از 3 تا 9 مخالفی قاعده می باشد. مثلا رکعاتی مؤنث است، اربعو را مذکر میاریم، اربعتو نمیگیم. رکعاتی ببین جمع مؤنث است، در آخرش الف ت علامت جمع مؤنث بدن هست و این علامت این جمع مؤنث است. لیکن ما در اینجا به خاطر چی اربعو گفتیم و اربعتو نگفتیم؟ به خاطر قاعده را خلاف کردیم. اصلا باید بگیم که اربعة رکعاتین، رنگی در دیمش نوشته است ببین، باید این طور بگیم. لیکن در زبان عربی از 3 تا 9 را خلاف قاعده است، میگیم که اربع رکعاتین. مثلا ببین ده یک مثال دیگر، مثلا بگیم که 4 زن، میگیم که اربع نسائین. اربعو میگیم، ت نمیمونیم در آخرش، اربع نسائین یعنی 4 زن. اگر مرد گفتنی باشیم چی؟ میگیم که اربعة رجالین. ببین ت موندیمش، اربعة رجالین. یا مثلا 5 گفتنی باشه میگیم که 500 رجالین. اگر زن باشد میگیم که 5 نسائین یعنی 5 زن. این قاعده را در ذهنتون بگیرید. از 3 سر کرده مثلا 3 رجالین، 4 رجالین، 5 رجالین، 6 رجالین، 7 رجالین، 8 رجالین، 9 رجالین. ببین مرد بود اینش هم مؤنث آوردیم، همه حسابا را در آخرش ت آوردیم. اگر زن باشد چی میگیم؟ میگیم که 3 نسائین، 4 نسائین، 5 نسائین، 6 نسائین، 7 نسائین، 8 نسائین و 9 نسائین. ببین این چی شد؟ خلاف قاعده شد. اینجا در اکنون همین سوال قاعدوی بگم گراماتیکی است. اربع رکعاتین درست است، برای اینکه خلاف قاعده باید بیاید، در اینجا خلاف قاعده آمدگی است. و دویمش که اربعة رکعاتین هست، اینجا در اصلا قاعده گراماتیک زبان عربی را بگیریم درست است، لیکن اینجا در عربا در همین قاعده مخالف شدگی هستند، ضدش برآمدگی هستند. از اون حساب بگیم اربعة، اینجا در خطا است که در آخرش ت دارد، اربعة. و اگر صحیحش نگاه کنیم اربع رکعاتین، اینجا در چه خطا هست؟ برای چی اینش نگرفتیم؟ به خاطر آنه که از رقم 3 تا رقم 9 بعدش هر اسم میآید، هر عدد میآید، اون عدد را ما جمع میگیریم، او را معدود میگن. انا همون معدود ما جمع میگیریم. هر معدودی که میآید مثلا میگیم که 4 نسائین، نساء جمع امرأه است، زن، المرأة یک زن، نساء زنها. پس ما همین را جمع میگیریم، نمیگیم که 4 امرأتین، نمیگیم 4
نسائین میگیم. از 3 تا 9 را ما بعد عدد اسم که میآید جمعش میگیریم، اما یک را مفرد میگیریم، دو را مثنا میگیریم، دو تگه میگیریم. مثلا میگیم که کتابانی، مثلا 2 کتاب، کتاب الاثنان کتابان، مثلا 2 کتاب. یا که یک کتاب باشد میگیم کتاب واحدون، یک کتاب. لیکن از 3 تا 9 را این را بعدش عددی که میآید او را جمع میگیریم. مثلا زنها را گفتنی باشه میگیم که 3 نسائین، اگر مردا را گفتنی باشه میگیم 3 رجالین. اینجا دا ببینید که 4 رکعتین کرد، رکعتین یک رکعت، بعدی 4 مفرد آورده است. برای خاطر میگیم که این هم خطا است، غلط است. و صحیح همون یکمش میباشد که 4 رکعات، یعنی 4 رکعت. و این را به بردگی خطون در بعدش مینویسید که 4 رکعات. و این قاعده را در ذهنتون داشته باشید. این قاعده بسیار فایده زیاد براتون میرساند. و رقم 3 ادخل المسجد. اینجا دا ادخلو کرده خطا است، برای فعل امر هست. یا نه، اینجا دا ادخل فعل امر نیست، ادخلو، بله فعل ماضی است. ادخل المسجد یعنی می درایم من مسجد را. ادخلو می درایم من، فاعلش انا در تحتش. ادخلو انا یعنی می درایم من المسجد، مسجد را. ببینید می درایم میگه من مسجد را. و اینجا 3 اختیار داده است. ما را میگه که و اقدمو، اینجا دا اقدمو کرده خطا است. و اقدمو رجلی الیسرا. و اقدمو رجلی الیسرا یعنی که پیش، اقدمو پیش میگذارم، اقدمو پیش میگذارم، رجلیه پای خودم را، الیسرا چپ را. یعنی اقدمو رجلی الیسرا پیش میگذارم پای چپم را. ببینید یعنی در مسجد آمدن انسان با پای چپش میدراید، یکم وریانت دوم. و اقدمو رجلی الیمنا و پیش میگذارم پای راستم را. دوم وریانت که در مسجد در آمدن با پای راست میدارم، دوم وریانتش. و وریانت سومش و اقدمو الیمنا و الیسرا یعنی که پیش میکنم من پای راست و چپم را. اقدمو الیمنا و الیسرا پیش میکنم پای راست و چپم را. این 3 اختیار شد. خلاصه این سوال همین است که من در مسجد میدارم با پای چپم، یکم. من در مسجد میدارم با پای راستم، دوم. سوم وریانتش، سوم اختیار، من در مسجد میدارم با پای راست و چپم، با پای راست و چپم. ببینید 3 وریانت، کدامش صحیح است؟ طبق سنت وقتی که ما در مسجد میداریم کدامش درست است؟ باید با پای راست بداریم یا با پای چپ یا هر دی پا منقطی؟ کدامش قطعی میداریم؟ حتما که با پای راست میداریم. وقتی که مسجد که میداریم با پای راست میداریم. پس اینجا دا میگیم که دویم اختیار میکنیم، دویم وریانت یا دویم اختیاره. و اقدمو رجلی الیمنا یعنی که پیش میگذارم، یعنی یکم در مسجد میمونم، در مسجد آمدن با پای راست مسجد میدارم، با پای راست مسجد میدارم. همچنین در اینجا یک قاعده دیگر، یک فایده دیگر هم براتون برسانم. مسجد در آمدن با پای راست میدرایی، حاجت خانه در آمدن برعکس مسجد است، با پای چپ میدرایی. اما از مسجد بر آمدن با پای چپ میبرایی، حاجت خانه با برعکس این هست، با پای راست میبرایی حاجت خانه. این را در ذهنتون داشته باشید، این سنت را عملی بگردونید. و این بود رقم 3. رقم 4 این المدینه المنوره میگوید که همانا مدینه منوره، بعدش میگوید فیها مسجد النبی صلی الله علیه و سلم، در همون مدینه منوره میگه مسجد پیامبر صلی الله علیه و سلم است، یکم وریانت. دیمش فیها الکعبه، در همون مسجد میگه کعبه هست، در مدینه منوره کعبه است، بیت الله کعبه قبله مسلمان‌ها در مدینه است میگه دیمش. و سیمش فیها المسجد الاقصی، در مدینه منوره میگه مسجد اقصا است. کدام این درست است؟ کدامش صحیح است؟ یعنی در مدینه منوره مسجد پیامبر هست یا کعبه است یا مسجد الاقصی؟ کدامش است؟ حتما که یکمش فیها مسجد النبی صلی الله علیه و سلم، یعنی در مدینه منوره مسجد پیامبر صلی الله علیه و سلم است. کعبه چی؟ کعبه در مکه است، در مدینه نیست، در مکه است.
مسجد اقصا که جدا است، مسجد اقصا در فلسطین است، در فلسطین می باشد. پس این بود رقمی، بگم سوال رقمی 4. این را همچنین بعدش می نویسید که فیها مسجد نبی صلی الله علیه و سلم. برای صحیح گفت کدامش که باشه بعدش یه بار دیگه تکرارا بنویسش و شما باید بنویسید. رقم 5 یقف الامام، یعنی که می ایستد امام بین المصلین، یعنی در بین نمازگزارها. وریانت یکم در بین نمازگزارها. وریانت دوم امام المصلین، در پیش نمازگزارها. وریانت سوم خلف المصلین، در پشت نمازگزارها. یعنی که اینجا در میگه امام در پیش نمازگزارها میستد، یا در بینشون میستد، یا در قفاشون میستد. در کجا میستد؟ امام در نماز در کجا میستد؟ همون کدامی که صحیح است اون را اختیار میکنی. پس معلوم شد که صحیح همین است که امام وقتی در نماز پیش میدروید در پیش مردم میستد، مردم از پشت امام میستد. پس میگید که امام المصلین، یعنی در پیش نمازگزارها میستد. رقم 2 را اختیار میکنه، وریانت رقم 2 و پتیشکاش میمونید و بعدش باز مینویسید که امام المصلین، یعنی در پیش نمازگزارها میستد. این بود 5 سوالی که برای ما و شما اختیار داد. تدریب یکم این بود. و تدریب ثانی یعنی مشق دوم. مشق دوم میگوید که رتب الکلمات الآتیه لتکون من کل سطر جملة مفیدة. میگه رتب یعنی جابجا کن، جاگذاری کن درست. الکلم فعل امر هست، فاعلش انت. رتب یعنی انت، جابجا کن تو. الکلمات الآتیه، کلمه های می آمدگی را. لتکون من کل سطر، تا اینکه بسازی تو، پیدا بکنی تو از هر یک سطر، یعنی از هر یک خط. جملة مفیدة، جمله فایده‌ناک را. ببینید رقم 1 را میگه الظهر پیشین، صلات نماز، رکعت 4 و 4. اکنون همین به ترتیب نویستگی هستی. همین را در جای نقطه هایی که هستی باید ما و شما به ترتیب بنویسیمش. چی طورش می نویسیم؟ می نویسیم که صلات الظهر، اول صلات می نویسیم بعد ظهر را. صلات الظهر 4 رکعات، یعنی که نمازی پیشین 4 رکعت است. می نویسیم و ترجمه اش میکنیم. رقم 2 را ببینید. الجمعاتی، جمعه. خطبه جمعه. قبل، پیش. الصلات، نماز. این 4 کلمه را باید در پایین ما درستش کنیم، با ترتیب بنویسیمش که یک جمله مفید شود. چی طور می نویسیم؟ می نویسیم که یکم خطبه را می نویسیم خطبه الجمعه قبل الصلاه. انا می طور کرده می نویسیم خطبه الجمعه قبل الصلاه، یعنی که خطبه نماز جمعه پیش از نماز است. برعکس نماز عید است. نماز عید اول نماز میخونن بعد خطبه میخونن، در نماز جمعه اول خطبه را میخونن بعد نماز میخونن، برعکس یکدیگر میباشند. رقم 3 ببینید. فی در النبوی پیامبر، صلات نماز، المسجدی مسجد، بی با صلات نماز، 1000. ببین اینجا را اکنون باید ما در پایین این قدر کلمه را جمع کنیم. چطور جمعش میکنیم؟ جمعش میکنیم که یکم کلمه صلاتون می نویسیم. صلاتون فی المسجد النبوی، انا می طور می نویسیم صلاتون فی المسجد النبوی ب1000 صلاتین، ب1000 صلاتین. انا می طور کرده نوشتهش میکنیم، یعنی که نماز در مسجد پیامبر برابر به 1000 نماز است. نماز در مسجد پیامبر برابر به 1000 نماز است. می نویسیم و خودمون ترجمه اش میکنیم. صلاتون یعنی که یک نماز. صلاتون یعنی نه یک نماز. فی المسجدی، در مسجد النبوی پیامبر، ب1000 صلات برابر به 1000 نماز است. اینا می نویسیم و ترجمه اش میکنیم. رقم 4 المنبر الخطیب یصعد. ببینید المنبر، منبر در مسجد که امام در بالاش میبره خطبه میکند. الخطیب خطیب یعنی که پیش امام. یصعد یعنی بالا میشود، بلند میشود.
در اینجا ما باید چی طور بنویسیم؟ در پایین می‌نویسیم که یصعد الخطیب المنبر. یصعد الخطیب المنبر، یعنی بالا می شود خطیب منبر را، یعنی خطیب بالای منبر می براید. می نویسیم و ترجمه اش میکنیم. رقم 5 عالیتون. عالیتون یعنی که بلند، بالا. المسجدی، مسجد. میذنتون، میذنه جای اذانگویک رو میگویند. میذنه جای اذانگویک. ببینید پس این چطور درست میکنید؟ می نویسید که میذنت المسجدی عالیتون، یعنی که اذانگویک مسجد بالا است، بلند است. میذنه جای اذانگویک، جایی که اذان میگویند، جای اذان گفتن. میذنه، اول میذنه را مینویسیم، بعد مسجد مینویسیم، بعد عالیه را مینویسیم. بعد میشود که میذنه تو مبتدا برای مرفوعش میخونیم، المسجدی مضاف الیه است برای کسرش میخونیم، عالیتون خبر که است برای مرفوعش میخونیم. میذنه المسجدی عالیتون، یعنی که اذانگویی که مسجد بلند است. در پایین مینویسیم و ترجمه اش میکنیم. رقم 6 قریبون، قریبون نزدیک، قریب. البیتو بیت خانه، من از، المسجدی مسجد. ببینید در اینجا ما باید همین کلمه را پر کنیم، یعنی که با ترتیب درست بنویسیم. چطور درستش میکنیم؟ مینویسیم که البیتو، یکم البیت رو مینویسیم، یعنی که خانه. البیتو قریبون من المسجدی، یعنی که خانه نزدیک است از مسجد. خانه نزدیک است از مسجد دیده، یعنی مسجد دورتر است و خانه نزدیکتر است. البیتو قریبون من المسجدی، خانه از مسجد نزدیک است. یا میشود بگیم که البیت قریب من المسجد، یعنی که خانه به مسجد نزدیک است. هر دو ترجمه هم جایز است. خانه از مسجد نزدیک است یکم ترجمه، دویم ترجمه خانه در مسجد نزدیک است. فی المسجد، یعنی مینا به معنای فی میگیریم، پس میشود که البیت قریب فی المسجد، یعنی در مسجد نزدیک است. هر دوش هم جایز است، لیکن خوبتر بگیم که از مسجد دیده قریب است، این خوبتر است. برای مینا به معنای از بگیریم، چخیلی که هست همون طور میگیریم. بعضی جا در مین به معنای فی هم میاد، ولی خاطر به معنای فی هم بگیریمش جایز است. التدریب الثالث، مشق سیوم. مشق سیوم میگوید که ادخل الكلمات والتراكب الآتية في جمل من عندك. ادخل یعنی داخل کن، ادخل یعنی داخل کن، تو فاعلش تو، الکلمات کلمه ها را، و تراکیب و ترکیب ها را، یعنی جمله ها را، و تراکیب الآتیه و ترکیب های می آمدگی را، یعنی که ترکیب یعنی دو سه جمله، بگیم یک کلام را از دو سه جمله که می سازی، همین را. فی جمل من عندک، در جمله که در جمله از نزد خودت. فی جمل من عندک یعنی جمله از نزد خودت، از پیش خودت بگی همین را درست کن. یعنی که ببین مسجد القبائی، مسجد القبائی، مسجد قبا، مسجد قبا در مدینه است. پس شما میتونید بنویسید که رأیت مسجد القبائی، دیدم مسجد قبا را. یا میتونید بنویسید که مسجد القبائی فی المدینه، مسجد قبا در مدینه است. یعنی همین را میگه یا جمله بنویسید، جمله مفید بنویسش. و دیوم منارتون، مناره مسجد. میشود که بنویسی که المنارتو، نه، منارت المسجدی به الف لام، منارت المسجدی عالیتون، یعنی مناره مسجد به حد بلند است. مناره با تو که منارش میگن، مناره مسجد بسیار بلند است. رقم 3 المحراب، محراب اینجا محراب کدگی خطا است، بالای حیده ساکن بمونید. المحراب، محراب جایی که امام می ایستد نماز میخواند. میشود شما بنویسید که الامام یقف فی المحراب، الامام یقف فی المحراب، یعنی که امام می ایستد در محراب، امام می ایستد در محراب. رقم 4 صلات الجماعتی، نماز جماعت. میشود که شما در دوامش بنویسید که صلات الجماعتی افضل من صلات الفذ، یعنی نماز جماعت بهتر است از نماز تنها گذارده. و رقم 5 صلات التراویح، نماز تراویح. ما شما تراویحش میگیم، اصلا تراویح است، وقتی است تراویح، یعنی که نماز نافله که در رمضان خوانده می شود.
می شود که شما بنویسید که صلات التراویح 8 رکعات، یعنی نماز تراویح 8 رکعت است. یا می شود که بنویسید که صلات التراویح 20 رکعت، 20 رکعتا، 20 رکعتا می نویسید. در اینجا مفرد میارید، رکعتن، رکعاتین یا رکعاتن نه، رکعتن. یعنی که نماز تراویح 20 رکعت است، 8 رکعت است یا 20 رکعت است، هر دوش هم جایز است. رقم 6 الکعبه، کعبه یعنی کعبه. می شود بنویسید که الکعبه قبلة المسلمین، یعنی که کعبه قبله مسلمان ها است. این را خطور میتونید در دومش بنویسید. رقم 7 الامام، امام. می شود شما بنویسید که الامام یصلی الصلاة، یعنی که امام میگذارد نماز را. الامام، امام، یصلی یعنی که میگذارد الصلاة، نماز را. پس اینها را خطور می نویسید و کار میکنید. میگذاریم بعد تدریب چهارم. تدریب چهارم را بینید، میگد که التدریب الرابع، یعنی که تدریب چهارم. تدریب چهارم ما شما را چی میگد؟ خوب اهمیت بدید. میگد که اجب عن الاسئله التالیه، جواب بگو از سوالهای می آمدگی. این بسیار مهم است، یعنی که برای ما و شما هم زبان عربی یاد میگیریم، هم سنت های پیامبر را یاد میگیریم. به این طریق میگد که اجب عن الاسئله التالیه، یعنی جواب بده از سوالهای می آمدگی. سوالها را میتید باید من و تو جوابش بگیم. سوال یکم، رقم 1 را بینید. ماذا تقول اذا سمعت الاذان؟ میگد که ماذا تقول، یعنی تو چی میگویی؟ ماذا تقول یعنی که تو چی میگویی؟ اذا سمعت، هرگاه شنیدی تو، الاذان، اذان را. سمعت شنیدی تو مرد، سمعتی میشه دیگه، شنیدی تو زن میشد. سمعت یعنی شنیدی تو مرد. اذا سمعت الاذان، هرگاه شنیدی اذان را. اذان را شنیدی چی میگویی؟ دعاش میگویی. نه، ما و شما دعاش باید بدونیم. دعاش باید طبق سنت بدونیم، نه اینکه به طریق بدعتی. دعای اذان به طبق سنت این می باشد. من تکرار میکنم، شما میتوانید که نوشته بگیرید یا که بدونید. نور علی نور. اللهم رب هذه الدعوة التامة وصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمود الذي وعدته. وقتی ایسته میگیم وعدته، تا انا همینجا اذان هست، اذان داش تا انا همینجا است. و دوامش که میگوییم اون در سنت ثابت شدگی نیسته، برای خاطر همین قدرش را بگوییم کفایه میکند. اللهم رب هذه الدعوة التامة وصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمود الذي وعدته. این هست اذان، دعای اذان. این دعا را از یاد کنید و این دعا را بگویید و سنتش همین می باشد. رقم 2 ماذا تقول عندما تدخل المسجد؟ میگه چی میگویی؟ ماذا تقول یعنی چی میگویی تو؟ عندما تدخل المسجد، وقتی که تو داخل میشوی در مسجد. وقتی در مسجد داخل کشیدی چی دعا را میگویی؟ آیا میدونی در سنت دعای مسجد در آمدن چی است؟ دعای مسجد در آمدن در سنت رب اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک، این دعاش می باشد. رب اغفر لی ذنوبی یعنی بار الها ببخش گناهان من را، وافتح لی ابواب رحمتک، بار الها بکشا برای من درهای رحمتت را. این دعا را میگویی. یا بار دیگر تکرار میکنم، رب اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک. این دعا را میگویی. اگر که خواستی دعای دیگر هم هست، اینش هم بگوی میشود. یا دعای دیگر هم هست که اللهم افتح لی ابواب رحمتک، این هم بگویید میشود در وقت داخل شدن مسجد. یعنی که بار الها بکشا برای من درهای رحمتت را. اللهم افتح لی ابواب رحمتک. اینش کوتاه‌تر می باشد و غالبا در مسجد و در همه جا این نوشتگی است، لیکن هر دوش جایز است. می شود یکم دعا را بگوییم که رب اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک، یا می شود دویم دعاش بگوییم که اللهم افتح لی ابواب رحمتک. یا تش میگوییم کفایه میکند.
این دعای مسجد داخل شدن هست. وقتی در مسجد داخل که بشوی این دعا را میگویی. رقم 3 الصلاة الفرد افضل ام الصلاة مع الجماعه. میگوید که آیا نماز تنها گذار بهتر است یا نمازی با جماعت؟ سوال هست. نماز تنها گذار خوبتر و بهتر افضل هست یا نمازی با جماعت؟ کدامش خوب است؟ درس گذشته ما شما حدیث رو خوندیم، حتما که نماز جماعت بهتر و خوبتر و افضلتر می باشد. رقم 4 ماذا تقول عندما تخرج من المسجد؟ یعنی چی میگویی وقتی که وقتی که تخرج من المسجد بیرون میشوی، خارج میشوی یا میبرایی از مسجد؟ تخرج خارج میشوی، میبرایی من المسجد از مسجد. وقتی از مسجد که برآمدی طبق سنت باید چی دعا را بکنی؟ پس دعاش همچنین باید ما و شما بدونیم. دعاش که رب اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب فضلک. دعاش این می باشد رب اغفر لی ذنوبی، یعنی بار الها ببخش گناهان من را، وافتح لی ابواب فضلک، و بار الها بکشا برای من درهای بزرگیت را، فضیلتت را، فضلت را برای من بکشا. پس این دعا را میکنید. این یکم دعا هست. یا دعای دویم داریم باز برای از مسجد برآمدن. اللهم انی اسألک من فضلک، یعنی بار الها من مسئلت میکنم، پرسان میشم، سوال میکنم از بزرگیت. بار الها من سوال میکنم، من میپرسم از بزرگیت، یعنی من طلب میکنم بزرگیت را. این دعا را میشود بکنید. یعنی برای از مسجد در آمدن هم همچنین دو دعا هست. میشود که بگویید که رب اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب فضلک، میشود این رو بگویید، و میشود بگویید که اللهم انی اسألک من فضلک. این رو بگویید. دو دعا، یا تاش رو بگویید کفایه میکند. و این بود دعای از مسجد برآمدن. رقم 5 هل تعرفو، اینجا در علما کردگی ای، اینجا در خطا شدگی است. اصلش هل تعرف اولا القبلتین ای. اون میم در جای میم یا مینویسید، الفش رو میگیرید. در جای میم یا میم وقتی الف حذف میکنید اولا مینویسید، لا بعدش یا بعد الف مقصورش میکنید، در بالش الف میدک میمونید، میخونید که اولا. اینجا علما کردگی خطا است. هل تعرف اولا القبلتین، هل تعرف اولا القبلتین، آیا میدونی یکی از دو قبلت، یعنی یکمی از قبلتین را؟ هل تعرف اولا قبلتین یعنی یکمی از دو قبله را که اصلا مثلا زمان پیش مردم پیامبر صلی الله علیه و سلم به طرف قبله، به طرف کعبه نماز نمیخوند. به کجا میخوند؟ آیا اون را میدونی؟ به بیت المقدس. و بیت المقدس یکم قبله مسلمان ها چی است؟ بیت المقدس است. و بعد از این بعد الله تبارک و تعالی به طرف کعبه مسلمان ها را امر کرد که طرف کعبه نمازشون بخونند. این میگه یکم مسجد کدام هست؟ یکم مسجدی که قبله شده است کدام هست؟ میگوید بیت المقدس. رقم 6 ما فضل الصلاة فی المسجد الحرامی، میگوید که فضلی، بزرگی، برتری نماز در مسجد حرام. مسجد حرام گفته کعبه را میگن. در مسجد الحرام چی قدر هست؟ یعنی که در مسجد کعبه اگر برای نماز بخونی فضیلتش چی قدر هست؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه که هر کسی که در مسجد الحرام نماز میخواند برابر به 100,000 یا 100 نماز در مسجد پیامبر صلی الله علیه و سلم هست. 100 نماز در مسجد پیامبر صلی الله علیه و سلم هست. کسی که در مسجد پیامبر 100 نماز بخواند، در مکه نماز بخواند، هر چه ثوابش برابر هست. یعنی که کعبه را، مسجد الحرام، ثواب نمازش بسیار زیاد می باشد. و رقم 7 ما فضل الصلاة فی المسجد النبوی، یعنی که فضیلت و بزرگی نماز و برتری نماز در مسجد پیامبر چی قدر هست؟ ما چی قدر هست؟ فضل و بزرگی نماز در مسجد پیامبر. فضل نماز در مسجد پیامبر صلی الله علیه و سلم در یک مسجد غیر پیامبر
100,000 رکعت نماز بخونی، در مسجد پیامبر یک رکعت بخونی ثواب هردش برابر هست. ببینید یعنی که مسجد پیامبر صلی الله علیه و سلم چقدر فضیلت دارد. لیکن مسجد حرام یعنی که مسجد کعبه در قبله مسلمان ها رفته نماز رو خواندن برابر با 100 نمازی که در مسجد پیامبر میخونی. الله اکبر، بزرگی را ببین. اگر در یک مسجد غیر پیامبر بخونی 100,000 رکعت، در مسجد پیامبر یک رکعت بخونی هردش برابر هست. و در مسجد پیامبر 100 رکعت بخونی، در مسجد کعبه یعنی در مسجد الحرام یک رکعت بخونی هردش برابر هست. فضیلت و بزرگی مسجد ها را ببینید. الله سبحانه و تعالی نصیب کند در این مسجد ها نماز خواندن یک و یک ما و شما را. آمین یا رب. رقم 8، هل تصلی فی المسجد النبوی کل یوم؟ میگوید که آیا نماز میگذاری در مسجد پیامبر هر روز؟ آیا در مسجد پیامبر هر روز نماز میگذاری؟ پس کسی در مکه و کسی در مدینه که است پس میگوید بله من میگذارم. اما متاسفانه ما و شما که از اون دور هستیم میگویم که لا نحن نصلي في المسجد الجامعة عندنا، ما در مسجد جامعه که در نزد خودمون هست، در شهرهای خودمون هست، در این جایها میخونیم. از مسجد نبوی دور هستیم. الله سبحانه و تعالی ما را نصیب کند مسجد پیامبرش را، در مسجد پیامبرش نماز خواندن را. آمین یا رب. رقم 9، اذکر اسماء 3 مساجد فی المدینه المنوره. میگه ذکر کن، اذکر یعنی ذکر کن، اسماء 3 مساجد، نام های 3 مسجد را که فی المدینه المنوره در مدینه منوره هست. 3 مسجد که در مدینه منوره هست میگه نام هاش ذکر کن. پس شما میتونید که در مسجد منوره کسی بسیار میداند خیلی یگان طرح ذکر میکند و کسی که به مثل ما کم میداند میگه مسجد قبا در مدینه منوره هست و مسجد بلال در مدینه منوره هست و مسجد سبعة المساجد در مدینه منوره هست و مسجد عایشه در مدینه منوره هست و این طور نامهاش ذکر میکنید کسی که چند تایش میداند. و اینجا یک قاعده نحوی هم هست یادداشتتون کنم، میگه اذکر اسماء 3 مساجد. ببینید مساجد اومدگی هست، اصلا باید مساجدی باشد 3 مسجد را، لیکن در اینجا مساجد اومدگی است. برای چی؟ به خاطر آنه که این ممنوع من صرف است، کسره را قبول نمی کند. کسره را قبول نمی کند، برای همین خاطر فتحه اومدگی است. پیشتر ما شما خواندیم که مثلا 4 رکعاتین گفتیم، نه آخرش کسره دادیم. برای چی؟ به خاطر اینکه مضاف الیه هست، مضاف الیه است، برای همین کسره دادیم. اینجا هم 3 مساجد مضاف الیه هست، لیکن کسره را قبول که نمیکند، برای همین خاطر فتحش موندگی هستیم. مساجدی بگیم اگر خطا است، مساجده میگیم، لیکن در اصل باید مساجدی باشد. قبول که نمیکند، برای همین خاطر در بالاش فتحه موندگی هستیم. و رقم 10، ما اول مسجد فی الاسلامی. ما اول مسجد فی الاسلامی یعنی اولین مسجد در اسلام کدام هست؟ ما اول مسجد فی الاسلام، اولین مسجد در اسلام کدام هست؟ اولین مسجد در اسلام این مسجد قبا می باشد. مسجد قبا اولین مسجدی در اسلام می باشد. پس این بود درس امروزه ما و شما و در اینجا درس امروزه را به پایان می رسانیم و یکایک شما را تا درس آینده به الله پاک می سپارم و تا درس آینده الله حافظ و مددگارتون و این درس را حفظ کنید و دعاهای سنتی را اگر که نمیدونید حفظ کنید، اگر میدونید برای دیگرها برسونید تا اینکه سنت نبوی صلی الله علیه و سلم را در بین جامعه پهن کرده باشیم و سبب پهن گشتن سنت بگردیم. آمین. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و تا درس آینده الله حافظ و مددگارتون. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.